من 21 سال دیابت دارم و توی این 21 سال تا حالا از سنسور پایش مداوم قند خونی استفاده نکرده بودم که خودم بتونم وضعیت قند خون خودم رو ببینم. که پمپ انسولین داشتم به مدت 15-16 سال، تقریبا هر 6 ماه یا 7 ماه CGM میذاشتم. CGM به من کمک میکرد که بتونم بهتر دوز انسولین مورد نیازم رو به دست بیارم و خب اطلاعات کاملی از شرایط قند خونم به پزشکم میداد. البته سنسورهای پایش مداوم قند خونم الان همینطورن که داریم استفاده میکنیم، یعنی سری جدیدش که به تو کمک میکنه که دوز دقیق حالا دارویی که باید مصرف کنی به دست بیاری و به پزشکت یک اطلاعات کامل از شرایط قند خونت میده. CGM های قدیمی اینجوری بود که به بدن وقتی نصب میشد، اون اولیه رو نگم، اون اولیه خیلی بزرگ بود، به اندازه یک گوشی موبایلی که حالا قطرم داشت و یه سیم مثل سیم تلفن یا سیم شارژر داشت. اون CGM بزرگیش از خود دستگاه پمپ انسولین بزرگتر بود و به شکمم وصل میشد و سوزنش واقعا یک سوزن اینقدری بود، مسی رنگ حتی یادمه بود و نصب کردن اون سنسور واقعا دردناک بود. من چند روز باید اون سنسور رو تحمل میکردم؟ من تقریبا باید 6 روز یا 7 روز اون سنسور رو تحمل میکردم که کمک میکرد به پزشکم که اطلاعات دقیق تری راجع به قند خونم به دست بیاره و خب تنظیمات پمپم اگه لازمه تغییری توش ایجاد بشه تغییری ایجاد کنه. و من تقریبا 2-3 سری از این سنسورهایی که گفتم به این شکل استفاده کردم. حالا اگر عکسش رو بتونم پیدا کنم حتما اینجا براتون میذارم. بعدها یه CGM اومد از شرکت مترونیک، چون پمپ انسولین هم برای شرکت مترونیک بود. این CGM ها کوچولو بود دیگه، به اندازه اون سنسورهای قدیمی مترونیک نبود، سختیش هم به اندازه اونا نبود، ولی بازم یک سوزنی داشت که باز با CGM ها یا سنسورهای در حال حاضر واقعا خیلی تفاوت داشت، بزرگتر بود و اینکه تو نمیتونستی ببینی شرایط قند خونت به چه صورتی هستش. این اطلاعات رو فقط پزشکت میتونست ببینه. تازه اینجوری هم نبود که تو از اون CGM استفاده کنی و نیاز نباشه که قند خونتو اندازه گیری کنی. برعکس باید مرتب قند خونتو اندازه گیری میکردی و به دستگاه پمپ انسولینت وارد میکردی. میگفتی آقا الان من قندمو گرفتم، قندم این بوده. پمپ انسولین میگفت اوکی، پمپ انسولینه با CGM مچ میشد و زمانی که حالا اون 7 روز تموم میشد یه پایه‌ای داشت که با سیستم وصل میشد، یعنی به کامپیوتر وصل میشد و پزشک از روی کامپیوتر میتونست ببینه که اون قند خون تو چه شرایطی بوده. به صورت نموداری هم مینداخت قند خونو. البته من اون زمان خیلی کوچیک بودم، خیلی چیزای مبهمی یادمه از این جزئیاتش، ولی به صورت کلی به این شکل بودش. و بعد از این همه داستانی که من با CGM ها داشتم و بعضی موقع ها خب میذاشتم ولی بازم قند خونم رو اندازه گیری میکردم، رسیدم به زمانی که از این سنسور پایش مداوم قند خون استفاده کنم. این سنسور پایش مداوم قند خون سوزن بزرگی نداره، نیاز به کالیبره شدن نداره، خیلی نصبش سخت نیست و مهمتر از همه اینه که من خودم میتونم ببینم که قند خونم تو چه شرایطیه. نمودار میندازه، عدد نشون میده، حتی بعد از 14 روز اون اوانسی، اون مدتی که بهت وصل بوده رو نشون میده و در حالت کلی میگه که تو این 14 روز تو قند خونت به چه صورت مدیریت شده، کنترل شده، چقدر اشتباه داشتی، چقدر خطا داشتی، کجاها مشکل داشتی و یک اطلاعات کاملی به خودت و پزشکت میده. کلا در حال حاضر CGM های زیادی هستش که بازم نیاز به کالیبره شدن ندارن، دقت خوبی دارن، مدل های مختلفی هستش، ولی خب با شرایطی که ما توی ایران داریم خب دسترسی به این CGM ها واقعا هم سخته، هم هزینه های خیلی بالایی داره و من وقتی که از این CGM استفاده کردم واقعا فهمیدم که چقدر در حق ما دیابتی های داخل ایران ظلم شده، چون
ما همچنان درگیر هزینه‌های نوار تست قند خونمون هستیم، درگیر پیدا کردن انسولین مورد نیازمون هستیم و این درگیری‌های ابتدایی برای کنترل قند خونمون رو ما داریم، اما خب توی جاهای دیگه دارن به راحتی از این سنسورهای پایش مداوم قند خون استفاده میکنن و چیزی که هست اینه که سنسورهای پایش مداوم قند خون 100% بهتر از دستگاه‌های گلوکومتری هستش که ما حالا در تایمی از شبانه روز قند خونمون رو باهاش اندازه گیری میکنیم و اون فقط قند اون لحظه رو داره به ما نشون میده و نشون نمیده که ما در کل 24 ساعت چه نوسانات قند خونی رو داریم تجربه میکنیم. من روز اولی که سنسور پایش مداوم قند خون رو نصب کرده بودم واقعا از شرایط خودم تعجب کرده بودم، چون کسی بودم که هر زمان قند خونم رو اندازه گیری میکردم از وضعیتم راضی بودم، میگفتم چه خوب دارم کنترل میکنم، مدیریت میکنم و این موضوع خیلی من نگران نمیکرد. حتی آزمایش اوانسی هم که میدادم اوکی بود، شرایط اوانسی من زیر 7 بود. حالا درسته که تایمینگ رنج بیمار مهمه، اون قند خون کل 24 ساعته مهمه که تقریبا توی چه محدوده‌ای قرار گرفته باشه، حتی اگر تو ساعتی حالا قندت بره بالا یا افت داشته باشی، ولی در کل تایمینگ رنج اهمیت داره برای اینکه پزشک متوجه بشه بیمارش آیا وضعیت خوبی داره توی کنترل قند خونش یا نه. ولی بازم میگم این اطلاعات و دستگاه گلوکومتر به ما نمیداد. حتی اوانسی هم که میگرفتیم و هر 3 ماه ما دیابتی ها اگر در ماه چند بار افت شدید رو تجربه کنیم، این روی عدد اوانسی ما تأثیر میذاره و ما فکر میکنیم که شرایطمون خوبه، اوانسیمون پایینه، در صورتی که اون افتای شدیده که اوانسی رو یکم پایین آورده. از 14 روزی که این سنسور مهمون دستم بوده و به من کمک کرده و واقعا دیده بازتری رو نسبت به دیابتم به من داده، من خیلی چیزا متوجه شدم. یکی این که زمانی که سرما خوردم مثل الان که یکم من صدام گرفته، خیلی قند من بالاست، دائم قند من بالاست. 2 وقتی ورزش سنگین میکنم سریع قند من بالا میره. 3 وقتی تشنمه بی اهمیت هم نسبت به تشنگیم و دیرتر آب میخورم قند خون من بالا میره. 4 وقتی ناراحتم سریع قندم میفته و وقتی که یعنی زمان میبره تا زمانی که من حالم اوکی بشه، یکم ریلکس کنم، یکم از اون فاز ناراحتی و دپرسی در بیام، زمان میبره که این قند خون بیاد بالا. خیلی وقتا حتی من شده هر یه رو مثلا نصف لیوان آب میوه یا نوشابه حتی خوردم یا حتی عسل خوردم، میدیدم نه هنوز قندم پایینه، باز دوباره نه هنوز قندم پایینه. این سنسور پایش مداوم قندی که من نصب کردم جزء 3 تا سنسور برتر دنیاست، این جزء 3 تا سنسور خوب دنیاست که دقت خوبی داره. ولی بازم من شک میکردم، میگفتم بابا من الان نوشابه خوردم، نمیدونم عسل خوردم، ببینم چقدر اختلاف داره، واقعا درسته که هنوز قندم پایین بالا نیامده. یه چیزایی دستگیرم شد. یکی این که این 1 رو به ساعت از دستگاه گلوکومتر عقب تره، چون قند مایع میان بافتی رو نشون میده و گلوکومتر قند مویرگی رو نشون میده، ولی هیچ کدوم اشتباه نشون نمیدن. مثلا سنسور پایش مداوم قند خون قند منو 140 نشون میداد با یه فلش رو به بالا و دستگاه گلوکومترم 165 نشون میداد. هیچ کدوم از اینا اشتباه نمیکردن، چرا که سنسور داشت به هم میگفت که قند خون تو همچنان داره میره به بالا و اون فلشه نشان دهنده همین موضوع بود و گلوکومتر اونم درست گفته بود. یکی از موارد خیلی خوبی هم که داشت این بود که در زمان افت قند خون یا بالا رفتن قند خون به من هشدار میداد و من متوجه میشدم که شرایطم توی چه وضعیتیه و سریع اقدام به درمانش میکردم. حالا اگه افت قند بود یا قند خون بالا بود سریع درمانش میکردم. یکی از نکات مهم دیگه‌ای که داره اینه که اعضای خانواده منم میتونستن از شرایط قند خونم مطلع بشن. با نصب کردن اپلیکیشن سنسور پایش مداوم قند خونم اونا هم میتونستن در هر زمان و هر مکان از روی گوشی موبایلشون متوجه بشن که قند خون من تو چه وضعیتی و خیلی از نگرانی هاشو
نگرانی هاشونو میشه گفت کم میکرد این موضوع. این سنسور برای بچه‌های بالای 3 سال که یعنی از 3 سال به بالا که دیابتی هستن قابل استفاده است، چرا که تاییدیه CE اروپا هم داره. خیلی از افراد دیابتی متاسفانه از پس هزینه‌هاش نمیتونن بر بیان، چون عمر این سنسوری که من گذاشتم 14 روزه. تو در حال حاضر قیمتش مثلا 4,930,000 تومانه. بعد ما در ماه 2 تا لازم داریم، 2 تا سنسور، 2 تا 4,900,000. تازه هزینه سرسوزنامون هست، هزینه انسولینامون هست، هزینه های دیگه‌ای که برای چکاپ های دوره ایمون و فلان و بیسار و اینا هست و خب میشه گفت هزینه های سنگینی رو با توجه به تورم در حال حاضر ایران برای افراد دیابتی و خانواده هاشون به وجود میاره. یکی از چیزهای دیگه‌ای که من از سنسور پایش مداوم قند خون فهمیدم اینه که زمانی که من توی هوای آلوده بیرون میرم روی قند من سریع تاثیر میذاره. زمانی که هوا سرده، سرما قشنگ روی بدن من تاثیر میذاره و باعث ایجاد مقاومت به انسولین میشه و این مقاومت به انسولین باعث میشه که سطح قند خون من افزایش پیدا کنه. سابسکرایب رو فراموش نکنید. اگر سوالی دارید در خصوص سنسورهای پایش مداوم قند خون یا همون CGM ها حتما برای من اینجا کامنت کنید. اگر تجربه استفاده از این سنسورها رو داشتید هم حتما اینجا برای من بنویسید. من تمام کامنت های شما رو با دقت میخونم. کلید زنگوله رو فشار بدید روی گزینه آل یا همه کلیک کنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی براتون به اشتراک گذاشتم بهتون نمایش داده بشه.